فارسی را با فارسی لرن بیاموزید. قصه های پریان. خرگوش و لاک پشت. یه خرگوشی بود که همیشه درباره اینکه خیلی تنده پوز میداد. از راه برید کنار، من بهترینم، اون گفتش. اون همیشه به لاک پشت طعنه میزد برای اینکه آروم بود. من سریع‌ترین دونده تو جنگلم، تو چرا اینقدر آرومی؟ یه روز لاک پشت خرگوش رو به یه چالش دعوت کرد. بیا ببینیم چه کسی اولین نفر به درخت روی تپه میرسه، اون گفت. لاک پشت و خرگوش در خط شروع برای مسابقه وایسادن. آماده؟ وایسا، برید! خرگوش گفت و اونها شروع به دویدن کردن. خرگوش خیلی از لاک پشت سریع‌تر بودش. یه جا وقتی خرگوش به عقب نگاه کرد نتونست حتی لاک پشت رو ببینه. خرگوش با خودش فکر کرد من مطمئنم من توی مسابقه پیروز میشم، چرا باید عجله کنم؟ من ترجیح میدم برای یه مدتی چرت بزنم اینجا. وقتی خرگوش خوابیده بود لاک پشت به رفتنش ادامه داد. بعد یه مدت که خرگوش بیدار شد اون دید که لاک پشت به خط پایان رسید. خرگوش به سمت خط پایان تا جایی که میتونست سری رفت، ولی خیلی دیر شده بود. لاک پشت قبلا از خط گذشته بود. لاک پشت برنده شد. آروم ولی پیوسته بودن مسابقه رو میبره. تا وقتی چیزی تموم نشده نمیشه تمومش کرد. لاک پشت اینها رو به خرگوش گفت. خرگوش از خجالت زار میزد.